سراغ یه پیامی که وقتی من این پیغام رو دیروز شنیدم خیلی متأثر شدم. اونایی که پدر و مادر هستن میدونن شما بچه‌تون میخواد بره مسافرت، بره تفریح، بره دانشگاه، دلتون همینجوری میتپه تا این برسه اونجا 3 ساعت، 4 ساعت، 5 ساعت رانندگی یا پرواز با هواپیما، میگی بابا تا رسیدی به من خبر بده. اگه اون یکم دیر و زود کنه، یادش بره تلفن بزنه، شما 10 بار تلفن میزنی یا پیام میزنی. یه مادری 20 سال نشسته باشه منتظر یه زنگ تلفن، یه نامه، یه صدای زنگ در که دخترش از راه برسه. حالا ماجرای دخترها و فرهنگ ایرانی خیلی مهمتر از پسرها هست. میگن پسرها گلیم خودشون از آب بیرون میکشن، اینجور اونجور، تو جامعه بهتر بهشون رفتار میکنن. یک خانمی لطف کرده این پیام رو گذاشته، با هم میشنویم از ایران، از تهران. ولی متاسفانه شماره تلفن یا یک جوری که ما بتونیم باشون تماس بگیریم یادشون رفته یا نگذاشتن. من پیام شما رو پخش میکنم، امیدوارم دختر شما پیدا بشه. نگفتید دختر شما مجاهد بوده چی بوده؟ چون ما اون روز شاید اون دوست آقای مرتضی دوستدار رو گفتیم که برادرش و فامیلش دنبالش میگردن، اون هم حدود 20 سال هست که از منزل خارج شده بود و برنگشته بود و خبر داده بودن توی کمپ هست با مجاهدین، و بعد یکی دیگه هم گفته بود لیبرتی و هنوز داداشش دنبالش میگرده. در رابطه با مجاهدین هم من با کانون آواز صحبت کردم که این ماجرای مسعود دلیلی رو بگن. اینها گفتن ما چون نمیدونیم نمیتونیم صحبت کنیم و سعی میکنیم یه مقداری اطلاعات جمع کنیم بگیم. حالا اگر شما هم اطلاعاتی دارید که میدونید کمک میکنه به این ماجرای مسعود دلیلی، جدا شدنش از مجاهدین، صحبتایی که مجاهدین میکنن اینها، با من یا با کانون آبا تماس بگیرید تا بتونیم یه برنامه‌ای رو هم در رابطه با مسعود دلیلی که یکی از منیجرهای رتبه بالای مجاهدین بوده بتونیم صحبت کنیم و به اصطلاح برنامه‌ای داشته باشیم. من ازتون خواهش میکنم به اسم این خانمی که این دوست بیننده میگن دقت کنید. اگر میتونید روی فیسبوکتون یا جاهای دیگه بذارید، من این رو سعی میکنم امروز بعد از برنامه روی فیسبوک بذارم به عنوان گم شده یا با اسم و اینها. من توی این عکس درست کردن و اینها خیلی ضعیف هستم و آدم وقتی یه چیزی ضعیفه قول میده ولی دنبالش نمیره و همه این مشکلات از ضعف میاد. بریم خودمون رو قوی کنیم. در رابطه با ضعف و قوی بودن و اینها و آقای شاهین سرتیفی مصاحبه که من 2 روز پیش انجام دادم صحبت میکنیم و فعلا این پیام رو بشنویم و با هم برنامه رو ادامه بدیم. من این پیام رو در قسمت دوم برنامه هم یه بار دیگه پخش میکنم به خاطر این مادر عزیزی که با نگرانی این پیام رو گذاشته. بفرمایید. سلام، من از ایران زنگ میزنم، تهران. دنبال دخترم میگردم به نام خانم روشنک 30 سالگی. میخواستم ببینم از طریق تلویزیون شما، سایت مردم تیوی، میتونم اطلاعاتی از دخترم بگیرم، پیداشون بکنم یا خیر. ممنون میشم اگه با من تماس بگیرین و یه اطلاعاتی بیشتری از من بخواد. متشکرم، خدا نگهدار. بله، همونجوری که گفتم متاسفانه ایشون شماره تلفنی نگذاشته توی تهران ایران و در رابطه با تماس گرفتن اینها